مادر سوال کردن که پاهایم درد می کند، استاده نماز خوانده نمی توانم، نشسته نماز بخوانم چی اشکال دارد؟ مادر گرامی، قیام در نماز فرض است، قرائت فرض است، رکوع فرض است، سجده فرض است، قعده اخیر فرض است. این قیام بدون عذر شرعی اگر ترک شود نماز نمیشه. پای در کردن هم خود انواع و اقسام داره. اکثر مردم پاهایشون درد میکنه و میشود که کل مردم بگوی پای خودم درد داره. میشه که بگوی من همیشه نشسته نماز میخونم. در یک صورت تو میتوانی نشسته نماز بخونی که اصلا ممکن نباشه استاد شدن تو، و یا اینکه پایت مشکل پیدا کرده، شکسته، گچ شده، برآمده، گچ شده، استاده نمیتوانی. برات میگن که اگر استاد شوی دوباره پایت هم درد داره یا دردش اضافه میشه یا جور نمیشه یا زخم برداشته پای. در این صورت اگر کسی نشسته نماز میخونه باز او جواز داره، ثواب استاده را الله برش میده. ولی اگر کسی به این بهانه ای که اگر 1 کیلومتر عروسی دور باشه از کلگی که تیزتر در عروسی میرسه، پای اوجا جور است. این مادر را گفتن که نماز بخوان، گفت که مریض هستم، استاد شده نمیتونم. ولی هر روز از خانه بچهش میرفت خانه دخترش، از خانه دخترش میرفت خانه بچهش. او جور بود. ولی به نماز خواندن الله جل مجدو میگه این نماز خیلی سخت است، الا علی الخاشعین، مگر به اونهایی که خشوع دارن، به اونهایی که تقوای الهی را دارن، به اونها باز نماز خواندن آسان است. اونهایی که خدا را میشناسن، ترس الله در قلبشان، به اونها آسان است. پس بناهن کسی که عذر شرعی نداره نشسته نماز نمیشه. بوسیدن دست چی کسانی جواز داره؟ بوسیدن دست عالم مستحب است، فرض نیست، واجب نیست. عالم ربانی، امام عادل، دستش بوسیدن مستحب است. دست پدر و مادر هم علما گفتن بوسیده شود، دیگه دست هیچ کسی بوسیده نمیشه. مطلب میگه میشه. و باز امو دست عالم بوسیدن هم پیر کامل هم به او داخل میشه. پیر کامل که گفتم همون پیری که متبع سنت باشه، مرشدی که متبع سنت باشه. البته به زنان نه که زن برو دست یک مرد نامحرم ببوسه، ولو که پیر باشه و شیخ الحدیث باشه، برای زنی که به او محرمیت نداره حرام است بوسیدن او دست از او. البته منظور من اون مردا هست که باید دست یک عالم اگر میبوسن مستحب است، در صورتی که او عالم خوش نشده بوسیدن دست. اگر او خوش میشه و سبب تکبرش میشه دستش بوسیده نشه. سوم سوالشون، پوشیدن لباس مردانه برای زنان گناه دارد؟ گناه ندارد. لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال. الله لعنت کرده او زنانی که خود را شبیه مردان میکنن. نه زن میتونه لباس مرد بپوشه، نه مرد میتونه لباس زن بپوشه، ولی گناه داره. سوال چهارم، وقت روزه باشی دندانها را برس بزنی روزه می شود؟ بله برس می شود، ولی کریم اگر استفاده کردی با برس یک جا، اگر باز ترشحاتش، مزهش چیزی از او کریم در حلقت پایین شد، باز او روزیت خراب میکنه. بله اگر کریم داخل شکم نمیره، علما میگن روزه را فاسد نمیکنه، اما از کراهیت خالی نیست، به خاطر مزهشه که احساس میکنی، مزهشه که قرط میکنی، بیرون از کراهیت خالی نیست. کریم استفاده کردن در ماه مبارک رمضان درست نیست. مسواک اشکال نداره. خانم را که شوهرش چند سال میشود ایران رفته، خانم میخواهد که شوهرش بیاید، اما شوهر بهانه میکند. از 4 ماه به بالا اگر یک شوهر از زن خود دور می شود بدون اجازه زن، از 4 ماه به بالا یک زن اجازه نمیدهد که شوهرش از پیشش دور شود، و این اگر دور می شود این مرد مرتکب جرم شده، مرتکب گناه شده.
پس او باید به پیشگاه الله جوابگو باشه. مگر ای که زنش اجازه بده برو اشکال نداره 1 سال، ولی این خو انصاف نیست که یک مرد بره 7 سال به کشور خارج خودش رفته فساد بکنه. این زن بیچاره داخل خانه 7 سال انتظار شوهر، از خانه شور نخو، کسی تو را نبینه. خب این همه دستور که میتی، پس خودت هم بدان که حق و حقوق داره، روز قیامت از این میپرسه از الله. پس اگر زن اجازه میته تا هر اندازه‌ای که اجازه میته جواز داره، و اگر بدون اجازه از 4 ماه به بالا اجازه نیست بس، ولو که در تبلیغ باشه، ولو که در طلب علم در مدرسه رفته باشه، ولو که در جهاد فی سبیل الله رفته باشه، 4 ماه که پوره شد برگرده به خانه خودش. بعد گفته که آیا خانم طلاق بگیرد؟ نه، اینقدر گپ دیگه به طلاق نیست. برش بگوید که من مشکل دارم برگرد. اگر نمیشه از پدر و مادرش برش تماس بگیره، همون خیش و قوم خود، پدر و مادر خود، پدر و مادر زور جمع بکنه، مشکل خود برشان بگوید، مشکل حل میشه. سوال ششم، در نماز سوره ها باید به ترتیب خوانده شود؟ بله هم. اول تبت خوانده میشه، باز قل هو الله احد خوانده میشه. در رکعت اول تبت، رکعت دوم سوره اخلاص. اگر کسی در رکعت اول سوره اخلاص خواند، در رکعت دوم تبت خواند، نمازش مکروه میشه. و یا ای که این سوره کوتاه خواند، این اعطینا خواند، در بینش یک سوره ماند، قل یا ایها الکافرون ماند، اذا جا را در رکعت دوم خواند، بازم نماز مکروه میشه. مطلب میکنه ان شاء الله. پس بنابراین به ترتیب اگر سوره ها خواندن شب کراهیت داره، مگر اینکه یگان وقت از یادتان بره، فراموش شد، باز وقت کراهیت نداره، فراموش شد دیگه. آیا عروسی خواهر یا برادر در هتل باشد با حجاب بره به موسیقی هم دارد گناه می شود؟ شما اگر با حجاب هستین، کل زنان دوجه با حجاب است، امر به معروف و نهی از منکر هم به دوش مردا هست هم به دوش زنا هست. هم مردها امر به معروف بکنه، هم زنها امر به معروف بکنه. تو میبینی خواهر به حجابت که قولش برهنه، پایش برهنه، میرقصه، چکم برش میزنی و به امرش خوش هم هستی و برش نمیگی که خلاف دین است، پس تو ترک امر به معروف کردی. ترک امر به معروف خود گناه است. پس اگر در هتل عروسی میشه که مطابق دین باشه، مطابق شریعت باشه، جای نداشته باشیم، به اصول و ضوابط شریعت برابر باشه که اشکال نداره، اونجا موسیقی نباشه، اونجا رقص نباشه، ولی متاسفانه که نیست. شوهر کسی که 5 وقت نماز نخواند، خانم در این صورت همراهش چیکار کنه؟ دعا بکنه، نصیحت بکنه، با محبت، با کلمات بسیار شیرین برش بگویی که نماز خود مال خداست. اگه ما سجده نکنیم، فرق ما با حیوان چیست؟ فرق ما با کافر چیست؟ حیوان هم که تسبیح الله را میگه، هیچ حیوان در این دنیا نیست مگر یک تسبیح الله را میگه. پس باید برش گفته شده که نماز بخوان، دعا بکنه خانم در حقش. خانم خودش گناهی ندارد، اما کسی دیگر را میگوید که در زندگی ما مداخله میکند و خانم را دشنام میده. این خانم در مقابلش جواب بدهد صبر کند. صبر کند. قرآن چی میگه؟ و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقتی با یک جاهل روبرو شدین، قالوا سلاما برش بگویید. و با پیامبر صلی الله علیه و سلم دستور قرآن است خود العفو. اگر دیگران به تو بدی کردن، تو باید گذشت بکنی، باید عفو بکنی. بس عفو گذشت مقام انسان بلند میبره. انسانی که یک کسی ناسزایش گفت، زشتش گفت، اذیتش کرد، از صبر کردن مقام تو پایین نمیشه. دیگران تو رو تحقیر بکنن و تو در برابرشان نیکی بکنی، خدا به تو عزت میده. الله جل مجلاله از همه تو رو بلند میکنه یک روز. اونهایی که تو رو تحقیر میکنن باز پیش تو آمده عذر خواهی میکنن. پس صبر بهترین نعمت است. اسپند کردن چه حکم داره؟ اسپند بلابند، به قول شای نقشبند. اسپند بلا رو بند میکنه یا بلا رو میاره؟ بلا رو میاره. اسپند بلا دفع نمیکنه، بلا میآوره.
پس دود خودش چیز مضر هست، ولو دود هر چی باشه مضر هست. مضر اسپند کردن و به این عقیده که اسپند بلابند به قول شاه نقشبند بازی بسیار گپش خراب است. عقیده خراب شده، نادرست است. ما داریم اگر در تاریکی شب نماز بخوانم، لباس آینه داشته باشه، نماز میشه بله، فقط کامل پوشیده باشه کل بدن، چادرم قسم پوشیده باشه که موی معلوم نشه جایش، نماز میشه. ازدواج سعید با غیر سعید مثل عالم یا قاری چه اشکال داره؟ هیچ اشکال نداره. عالم دین به همه کفو است، به خاطر شرف علم از همه شرفا بالا است. حتی علما میگن یک عالم میتونه که یک دختر قریشی رو هم بگیره اگه بخواین ازدواج بکنه. پس اگر به غیر عالم هم باشد، سعید با غیر سعید میتونه ازدواج بکنه در حالی که توافق جانبین باشه، پدر و مادرش موافقت بکنه، این مشکل نداره. ای که میگن نمیشود، این سخن بی اساس است. ای که نکاح سعید با غیر سعید نمیشه، این سخن بی اساس است. اگر توافق جانبین باشه هیچ مشکل نداره. یا خواهر ما میگه شوهرم 3 زن دارد، الله چهارمش هم برش نصیب بگه. خود هم مجاهد است، عدالت برقرار نمی کند. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که 2 زن داره عدالت نمی کنه، روز قیامت یک طرفش کاملا از بین رفته، یک طرفش کاملا از بین رفته و شاریده و این در صف ظالمان حشر میشه. این شوهر فکر نکنه که فقط زنای مظلوم ما گرفتیم، زورشون به من نمیرسه، هر چی که دلم خواست میکنم. بازی گفته که پیش زن خوردش میره، از زن کلان خبر نیست. این انسان ظالم است. اینمی انسان به وجدان جامعه را خراب کرده. حالا وقتی به زن میگی که زن دوم میگیم، قریب که خانه را چپه کنه سره. چرا؟ از دست که دیده در جامعه مشکلات مردم، از دست بی‌عدالتی را دیده، از دست ظلم مردانی که از خدا بیخبر بودن دیدن که زن دوم گفت زن اول خداحافظی شده به همراهش. در 3 سال 4 سال 5 سال یه شک پت و پنهان رفته پیش زن اولش، همه چیزی که بوده معیده کرده و همه چیزی که بوده ریخت کنه. چقدر بی انصافی است. مگر این زن اول زن نیست؟ مگر مسلمان نیست؟ مگر شوهر کار نداره؟ خب مرد نیست دیگه. اصلا مشکل اساسی چیز مرد نیست. این مرد نباید زن میگرفت، باید شوی میکرد. زن نباید میگرفت، شوهر میکرد، چادر میپوشید. این خود در حقیقت زن نگرفته دیگه. چی کرده؟ مرد که زنش اجازه نده که او دین خدا را تطبیق بکنه، او عدالت الهی را تطبیق بکنه، در حقیقت زن نگرفته، شوهر کرده. خوش. یک خانم یک حویلی دارد به نام خودش، 2 دختر و 5 پسر دارد. 3 پسر همیشه مادرش را دشنام میدهد به خاطر که جدایش کرده. خداوند هدایتشان بده، تربیه نشد. پسر برای مادر خود دشنام بده، واقعا این جای بسیار درد است. چقدر بی وجدان است این پسر. مادر خدا، از اون مادری که لباس در تنش است، دست مادر رو رششته. این پرورشی که جسمش کرده، این پرورش مادر است. غذایی که صبح خورده مادرش آماده کرده. خانه پاک است، مادرش آماده کرده. کلاهی که در سرش است مادرش شسته. غسلی که کرده آبش مادرش برش آماده کرده. و این انسان ناخلف برو مادر خود باز دشنام بده. ولی محروم میراث نمیشه. میراث به کلگی باید داده شه، هم به پسرها هم به دخترها. او را جزایش الله میده. کسی که دست و پایش را چرب کند وضو درست است؟ بله وضو درست است، مگر چیزی به دست و پا بزنی که مانع نفوذ آب شود. مانع نفوذ آب شود. آب به پوست، به طور مثال کسی جا رنگ ناخون میماند، رنگ ناخون مانع نفوذ آب میشه. کسی اگر انگشتایش بشه وضوش باز نمیشه. یا از رنگ ناخون خال میمانه اینجا، او هم مانع نفوذ آب میشه در پوست.
او رو باید دور بکنن. یا بعضی خواهرای ما ناخنای دراز دراز مونده و بین ناخنا که باز چیزی جمع شد، خمیر جمع شد، اوجا سخت میشه. اون مانی نفوذ آب میشه، باید بین ناخنا پاک شد و بعدش وضو کرده شد. عروسی که در خانه است ساز سرود دارد. عروسی که در خانه است ساز سرود دارد. آیا گناه همین با هتل برابر است؟ هر جایی که گناه است گناه است دیگه. هتل و غیر هتل نداره. هر جایی که گناه هست. خب من فکر نمی کنم که حالا فعلا عروسی پیدا کنیم که همینا را نداشته باشه. هست؟ اما تو عروسی که همین گناه ها را نداشته باشه هست؟ نیست دیگه. الله همه را هدایت نصیب بگردانه. آیا در هتل نماز خواندن جواز دارد؟ بله جواز داره، به شرطی که در اونجا عکس نباشه. جلوه عکس نماز خواندن نشه، یک جای گوشه اشکال نداره.